ای وای، لباس بچه کثیفه. الان فکر میکنن چه مامان شلخته‌ایم. آخ پسرم اسباب بازی اون یکی بچه رو گرفت. الان همه به خودشون میگن بچه‌مو تربیت نکردم. تا حالا شده که نگران افکار دیگران در مورد والدگریتون باشید؟ اینکه بقیه چه فکری در مورد ما میکنن؟ اینکه شاید ما رو قضاوت کنن یا بگن که به اندازه کافی به بچه‌مون نمیرسیم یا اینکه خوب تربیتش نکردیم؟ والد بودن با خودش یه عالم مسئولیت و حتی نگرانی به همراه داره. حسایی که ما هیچ وقت قبل از بچه دار شدن اصلا تجربهش رو نکرده بودیم و گاهی فکر کردن به قضاوت دیگران این وظیفه رو سنگین‌تر هم میکنه. واقعیت اینه که این فکرها شاید مقدارشون حقیقت هم داشته باشه و بعضی از اطرافیانمون حتی قضاوتشون رو به زبون هم بیارن. اما تنها کاری که ما میتونیم برای سلامت روان خودمون و کودکمون بکنیم اینه که به خودمون بگیم فکرها و قضاوت‌های دیگران اصلاً مهم نیستن. اونا میتونن هر جور که دوست دارن راجع به من فکر کنن. میتونن هر قضاوتی که میخوان داشته باشن و تو ذهنشون منو نقد کنن. اما من با علمی که دارم تصمیماتی میگیرم که میدونم برای کودکم درسته. هر وقت این افکار سراغتون اومد این جمله ها رو به خودتون بگید و بذارید این افکار آروم آروم از ذهنتون برن. ما نمیتونیم دیگران رو کنترل کنیم، اما با تمرین میتونیم افکار خودمون رو کم کم کنترل کنیم و در آرامش بیشتری به کودکمون برسیم.